کجا میری گیتی؟ هر جایی میرم اما اینجا نمیمونم. من نمیذارم از اینجا بری. مگه از شوهرتون اجازه گرفتید؟ تو فکر کن آره. تا وقتی من دوباره خوشحالی و به زندگی تو برنگردونم بهت اجازه نمیدم که هیچ جا بری. فکر کردن راجع به خوشحالی من رو رها کنید مامان. به خوشحالی خودتون فکر کنید. و در ضمن من عادت دارم همیشه با غم زندگیمو بگذرونم. گیتی تو هرچی هم که بگی من دلخور نمیشم. تو اصلا میدونی که من چقدر دوستت دارم دخترم. انقدر دوستت دارم که حاضرم جون خودمم برات بدم. فقط یه ذره به مامانت مهلت بده. لطفاً گیتی، لطفاً به مامانت فرصت بده. همه چی درست میشه.